ما دوستای عزیز یک ریسیور سارکس داریم. میره مشتری آورده میگه هرچی طبق میزنه میره چالان نمیشه. بازم چک میکنیم روشن نمیشه. پیچایش کشیدیم که کمک ویدیو کوتاه‌تر بیاد. کاورش جدا میکنیم. یک ولتاژگیری میکنیم که مشکل در کجا هست. قسمی که میبینید در کنکتر 12 ولت 6.8 میره ظاهرا کلمجه شارتی داره. دانه دانه مقاومت ها را چک میکنیم. اینجا 5 ولت به خاطر سانسار میته. ظاهرا این احساس شارتی نشان میکنه. خب سکشن شارتی فعلا در این است. اگر میره ترمیم کنیم احتمال زیاد زیر داره که جور شود. میریم شروع میکنیم. آیسی جایگزینی مندازیم برش. آیسی خودش کشیدیم. برش به خاطر صفحه کار یکمه که لیم میزنیم برش. خب بازم میگیره شارت نشان میده. لاین میزنیم میبینیم چی میشه. قسمی که میبینیم هنوزم نتیجه نداده. لازم معلوم میشه که مشکل تنها دایسی نبوده، بلکه بعض جای دیگه هم هست که شارتی ازی باید رفت شد. خب باز بازم چک میکنیم. دوستا جوش مشکل در دو پرزه بوده. نیم ساعت این کشف چالان میمانیم و نگفته نمانه که بستر سرامیکی را کشیدیم. اونم پس دوباره جایگزین میکنیم. سرامیکیش هم دیگه برش مندازیم کار ما ختم شد. مشکلک شد. دوستای عزیز سی تلویزیون اسکرینش خط داشتی را ما ترمیم کردیم، ولی فعلا مانیم بچه که ویدیو ازی را ندیدین. قبل از این ویدیو از او بود شده. ما میتونیم که برای نمورم بیننده باشیم. کامیاب و موفق باشیم.